الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حلقه های نشانه منافق. امروز هفتمین حلقه، آوازه دروغین. یکی از صفات های منافقین آوازه را پهن میکنند. چیزی که دروغ است آن را پهن میکنند. الله سبحانه و تعالی خبر داده میگوید: لئن لم ينتهي المنافقون والذين في قلوبهم مرض والمرجفون في المدينة لنغرينك بهم ثم لا يجاورونك فيها إلا قليلا. سوره احزاب 6. در این وقت خدا خبر داده میگوید اگر منافقان و کسانی که در دلهایشان شک و شبهه و آنهایی که در مدینه آوازهای بر دروغ پهن میکنند و در دل مؤمنان وهم ترس را می اندازند، از کار بدی خود باز نیستند. هر آینه ما تو را ای محمد صلی الله علیه وسلم بر آنها غالب میگردانیم تا از آن پس جز اندکی با تو در مدینه همسایه نباشند. این آیت را باید هر یکی ما نقص خوانیم، گوش کنیم، زیرا خاصتا در این زمانه سخنهای دروغ پهن می شود. برادران و خواهران، یکی از نشانه های منافقین این است که واقعه ها و چیزهای کوچک را بزرگ نشان می دهند و آن را به تیزی پهن می کنند. آوازهای دروغین خیلی تیز پهن می شد. این را که پهن می کرده است، این را همان کسانی که منافق هستند. این را آدم سالم پهن نمی کند. آدم سالم یک چیز را شنید، اول آن را تحقیق میکند، بعد خبر میدهد. اما منافقان یک چیزی کوچک را که دیدند در پهن میکنند. برای من برادران و خواهران، هر یکی ما باید به هر یک چیزی که پهن میشود مباشرتا به آن تسلیم نشویم و آن را جستجو کنیم که آیا این خبر درست است یا نادرست است. از الله سبحانه و تعالی میپرسم که هر یکی ما را مؤمنی حقیقی گرداند. و صلی الله علی نبینا محمد و علی آله و اصحابه اجمعین.